نسألك اللهم وندعوك باسمك العظيم الأعظم الأعز الأجل الأكرم بحرمة محمد وآله يا الله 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 يا رحمن يا رحيم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دینک. پروردگارا ما را در راه خودت ثابت قدم بدار. پروردگارا نصرت خودت را در امت مسلمان نازل کن. پروردگارا فتنه انگیزان در دنیای اسلام را خوار و زبون و رسوا و مفتضح بفرما.